کلوپه یا دانا؟ آخ دانا. 600 قسمت معلومه که انتخاب میشه. پدر بزرگ میشه کمک کنی که ما این مشکل رو حل کنیم؟ دانا یا آلوین؟ آلوین. شما چرا انقدر قانون برای خونه میذاریم؟ ما روزای تعطیل هم باید کار کنیم. آلوین یا هاچیپو؟ هاچیپو. هاچیپو یا شما؟ منم شما دوست شما. مظهر عشق و صفا. میخورم با بچه ها جای علف شیر. شماست انتخابتون؟ آره دیگه. شما یا میگل توی کوکو؟ میگل. بعدی یکی از نوستالژی ترین های نسل ماست. میگفت چی؟ میگفت اسم من امیده، اسم داداشم ایمانه. این داداش من میخواست فیلسوف بشه. دوست داره یه آدم معروف بشه. چقدر زود میگذره. چی شدیم رفت واقعا. میگل یا میگل یا امید؟ امید. احسنت. امید یا مرت توی ماداگاسکار این کوبولیه. مرته. آخه اینا میدونی اگه اینا تو جنگل حمله کنم ما پاسش نمیان. مرت یا کسپر؟ چرا این کار با من میکنید؟ از اینجا به بعد خیلی سخته. کسپر. کسپر؟ از من نترس. من مردم ولی نمردم. کسپر یا اسکندر؟ اما انه دیگه این دارو میدونی با من مگه من دیگه جادم آب. منو ببخش. اسکندر. اسکندر یا پنی توی کارگاه گجت؟ امو گجت اینا خیلی دارن اذیت میکنن. بگم بریم بیاد کمک کنیم. پنی یا سگارو؟ همتون توجه کنین. علامتی که میبینید علامت حاکم بزرگه. گوشش داشتم من قبلا. سگارو. دستر خیلی دوست دارم. پشت صحنه. سگارو یا بهمن توی خانه ما؟ بهمن. خانه ما کوچک است نه؟ در ایونش گل از یادم نبر میکاریم. بهمن یا چیهارو؟ چیهارو خیلی خاصه. بیدار شو. دارم خواب میبینم. و بریم سراغ انتخاب آخر و سخت‌ترین انتخاب. چیهارو یا ایشیزاکی؟ قبول دارم. نه اصلا هیچی رو قبول نداشته. ایشیزاکی خیلی برای من زحمت کشیده. خیلی با هم بودیم. خیلی رفیق فابریک بوده. اما چیهارو خیلی خاص بود. ایشیزاکی ناراحت نشید. خدا حلالم کن. خیلی بی‌معرفتی. من این همه واسط کار کردم. ما تو یکی دیگر انتخاب میکنی. اون دختره ایشی. ببخشید. کاراکتر محبوب خانم شوکت حجت چیهارو شد. افتخار بچهای پشت صحنه. ما رو سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید. هر روز ویدیوهای سرگرم کننده جدید اینجا منتظر شماست. اینجا تلویزیون فیفوتی کایار است. از همه شما متشکرم.